سلام، در خدمت شما عرض می رسانم. هان ای دل گرم با دم سرد بساز، با دیده لال و با رخ زرد بساز. فریاد رسید چو نیست فریاد مکن، درمان چون نمی بینی با درد بساز. یک دیگر بیت: ای دل غم آن مخور که فردا چه شود، زیرا که همه خوشی در آن بی بشود. حکمی که بکرده است خداوند جهان، دانم چه شود اگر ندانم چه شود. حضرت خواجه معین الدین چشتی به زبان خود بیشتر اوقات این بیت ها را خوانده اند. خواهش میکنم که شما این بیت ها را یک بار بخوانید و سلام.